با سلام و درود به همه شما در هر کجای دنیا که هستید. افشین هستم با 56مین برنامه اپوزیت. این برنامه به صورت هفتگی و با هدف اصلی اطلاع رسانی تهیه میشه. در هفته گذشته اخبار زیادی در جریان بودند و بعضی از اون اخبار مثل پروستات آقا بزرگ شدند و به برخی دیگر از اون اخبار توجهی نشد. پس در برنامه این هفته ابتدا با هم سری میزنیم به اخباری که زیاد توجهی به آنها نشد و همه آنها یک مخرج مشترک داشتند. پس از مشخص شدن مخرج مشترک آن اخبار، سخنان رئیس جمهور منتخب در یکی از سخنرانی‌های چندگانه ایشان در مشهد را بررسی می‌کنیم و در انتها هم به چالش پیشروی نظام با پروستات مقام معظم رهبری می‌پردازیم. این روزها هر کجا که سر می‌زنید پر است از خبر، اما با کنار هم گذاشتن برخی از اخبار به یک خبر دیگه‌ای میشه رسید که امروز در اپوزیت می‌خوایم این کارو بکنیم. آماده اید؟ درباره قیمت لبنیات 10 روز بعد از اینکه مسئولان گفتن با افزایش‌های غیر مجاز برخورد کردیم، تعدادی از واحدها که بیشتر از اون درصد مقرر افزایش دادن ما شناسایی کردیم و معرفی کردیم به تنظیرات حکومتی. دوباره رفتیم به فروشگاه‌های شهر تا ببینیم تاثیر این برخورد چی بوده. لبنیات کاهش قیمت نداره. توش برندی کاهش نداشت. اینا هیچ کدوم پایین نیومده لبنیات‌ها. اینا رو تازه براتون آوردن یا نه؟ بله. تقریبا روزانه یا یه روز در میون لبنیات میاد برامون. عرض کنم خدمتتون که این تولید کنندگان محصولات لبنی گاودارها یا دامدارها نیستند. اینها شیر طبیعی که هنوز روغن پالم بهش اضافه نشده رو با قیمت تعرفه‌های دولتی از دامدارها و گاودارها میخرند. بعد از اینکه روغن پالم بهش اضافه کردن به عنوان محصولات لبنی به مسلمین و مسلمات ارائه میدهند به هر قیمتی که خودشون دلشون خواست. کاری هم به اینکه مسئولان چی گفتن ندارن. 2200 تو سایت خودشون نوشته بابت موتور یورو 4 از ما گرفتن، ولی ماشین که الان اومده تو نمایندگی شهرستان موتور یورو 2 با موتور یورو 2 باید واسه ما 17 میلیون و 600 وای میستاد، الان 19 میلیون 875 هزار تومان وایس. 2200 بیشتر از ما گرفتن. 3 ماه گذشت اما سایپا هنوز ریالی از این پول اضافه رو به خریدارا برنگردونده. برای چی برگردونه وقتی میشه برنگردوند؟ به لحاظ اخلاقی هم زیاد مهم نیست. کلا در نظام مقدس اخلاق خلاصه میشه در ظاهر خانم ها. در موارد دیگه هم مثل فروختن یک چیز و تحویل دادن یک چیز دیگه که ترکیبی هست از دروغ و دزدی، بستگی به این داره که کی این کار انجام داده باشه. اگه یک مؤسسه ولایت مداری که جای مهر روی پیشونی همه مدیران نشست مثل سایپا این کار انجام داده باشه، زیاد به اخلاقیات جامعه بر نمیخوره. یک نگاه ساده به محصولات تولیدی این روزهای برخی خودروسازان کشور نشون میده مونتاژ خودروهای چینی و عرضه اون به نام خودروهای ایرانی در حال افزایشه. این موضوع در هر سه نوع سواری، وانت و خودروهای سنگین چون کشنده ها وجود داره. بله، یادش بخیر در دوران طاغوت خدا بیامرز که همه خیلی ناراحت بودن چرا صنایع مونتاژ وارد کشور شده، در نوع سواری کادیلاک و شورلت و بیوک مونتاژ میکردیم. در نوع ماشین های شاسی بلند و وانت هم جیپ آهو و محصولات کارخونه جیپ رو مونتاژ میکردیم. در نوع خودروهای کششی و اتوبوس هم بنز مونتاژ میکردیم. در اون زمان در چین به زور دوچرخه مونتاژ میکردند و اصلا نمیدونستن ماشین چی هست. این هم از معجزات شکوهمند انقلاب شکوهمنده. اصلا کسی میتونه تا فکرشو بکنه که صنعت کشور رو اینجوری میشه نابود کرد؟ برگردیم به اخبار با مخرج مشترک خودمون. در همین حال رئیس کمیسیون صنایع و معادن مجلس در خصوص تولید مونتاژی خودروهای چینی گفته این موضوع رو بارها به مسئولان صنعت کشور اعلام کردیم که نه مونتاژ خودروهای چینی در شأن خودروسازان ماست و نه کیفیت برخی از اونا در شأن مردم. اما عایداتش برای برادران ولایت مدار سپاهی که این خودروها رو وارد میکنن شأن خوبی آورده. پورشه ها و مازراتی هایی که زیر پای بچه هاشون هست و پنتاس هایی که در شمال شهر تهران خریدن و ویلاهایی که در لواسون دارن نشانی از این شأن داره. شأن بقیه مردم هم زیاد مهم نیست. مهم اینه که ما در حال ایستادگی در برابر استکبار جهانی هستیم و تا آخرین قطره خون خود ایستادگی میکنیم. بخت سیاه صنعت نساجی کشور در تولید چادر مشکی کی قرار سفید بشه؟ انواع پارچه چادر مشکی هست. میتسوبیشی ژاپن، حریر اسود کره، لکسوس کره، الگانس ویتنام، کنکن ژاپن، دریغ از یه نوع پارچه ایرانی. جهت اطلاع رسانی خدمتتون عرض کنم که این چادر سیاه فقط در ایران مصرف میشه، یعنی در دیگر کشورهای مسلمان
خانم‌ها برای رعایت حجاب و عفاف چادر مشکی نمی‌پوشن. اما اینکه حالا چرا ما خودمون این پارچه رو که مصرف کننده اصلیش در جهان هستیم و تولید نمی‌کنیم، احتمالاً برای اینه که در حال شکافتن هسته اتم هستیم که حق مسلممونه. ولی حالا مصرف این پارچه مگه چقدر هست در سال؟ مصرف سالانه پارچه چادر مشکی در کشور حدود 80 میلیون متر مربعه. 80 میلیون متر مربع که تقریباً 60% به طور رسمی وارد میشه، حدود 40% قاچاق و کالای همراه مسافره و کمتر از 5% تولید داخله. روش فارسی نوشته، اسمای فارسی داره، اینا ایرانیه؟ این پارچه الان کره‌ایه ولی بازم ایرانی نوشته، چون همش سفارش تاجرای خودمونه. اسم مارک و باندیو که دوست دارن روش می‌نویسن. آها، یعنی اون کارخونه تو کره فقط برای ما چادر مشکی تولید میکنه. چه جالب. این نشان از اقتدار ایران داره. اما حالا این تاجران مؤمن و معتقدی که برای رعایت حجاب و عفاف جامعه این چادر مشکی ها رو وارد میکنن، سودم میبرن؟ تعرفه‌های کل پارچه ها 32% هستش، بحث چادر مشکی 10%. و این یعنی سودهای سرسام‌آور در واردات پارچه چادر مشکی. ظاهراً اختلاف قیمت این پارچه هم خیلی زیاده، از جایی که وارد میشه در واقع از مبادی ورودی تا فروشگاه‌ها که به دست مردم میرسه. تو بازار بین 30,000 تومان تا 50-60,000 تومان به فروش میرسه. حالا ممکنه مثلا قیمت جهانیش $2-3 باشه، 10,000 تومان باشه. 80 میلیون متر مربع که حد اکثر متری 10,000 تومان خریداری میشه، بعد به چه قیمتی فروخته میشه؟ تو بازار بین 30,000 تومان تا 50-60,000 تومان به فروش میرسه. یعنی به طور متوسط متری 10,000 تومان برای تاجر مؤمن و ولایت مدارش که خیلی به فکر حجاب و عفاف و مردم هست و چادر مشکی داره وارد میکنه، سود داره. جهت اطلاع خدمتتون عرض بکنم که معمولاً واردات این نوع کالاها به صورت انحصاری انجام میشه. 80 میلیون متر مربع ضرب در 10,000 تومان میشه 800 میلیارد تومان ناقابل در سال. بعد اون موقع قانونی هم برای حمایت از تولید کنندگان داخلی داریم احیانا؟ گویا هنوز وقت عملی شدن وعده و وعیدهای مسئولان در سالهای گذشته نشده. از لایحه‌ای که قرار بود برای حمایت از این تولید به مجلس ارائه بشه و یا از منابع صندوق ملی برای این صنعت خبری نیست. وزارت صنعت، معدن، تجارت اون عزم جدی رو نداشته. خب عزیز من، شما اگر سالی 800 میلیارد تومان درآمد داشتی، برای چی باید عزم جدی می‌کردی که این درآمد قطع کنی؟ من یادتون رفته آقای بزرگ چی گفتن؟ انسان عاقل دنبال نفعه، دنبال منفعت ملی است. انسان عاقل دنبال نفعه، منفعت ملی که فقط تو جیب انسان‌های عاقل میره. خود سازمان جنگل‌ها و مراتع داره تو ارتفاعات سوهانک تهران کوه رو صاف میکنه و ساختمون میسازه. ما هم برای پیگیری اول با سازمان جنگل‌ها و مراتع تماس گرفتیم. شما با سازمان جنگل‌ها و مراتع تماس گرفتید؟ شرکت سوهانک جنگلبان. من می‌خواستم مطمئن شم که فقط این زیر نظر سازمان جنگل‌ها هست یا نیست. زیر سازمان جنگل‌ها و مراتع سند منقوله‌دار داره. بعد هم تا پای ارتفاعات 2000 متری سوهانک بالا رفتیم تا رسیدیم به خود پروژه تعاونی مسکن. خود سازمان جنگل‌ها و مراتع که مثلا باید محافظ جنگل‌ها و مراتع باشه، داره جنگل‌ها و مراتع رو نابود میکنه. سند منقوله‌دار میده به مردم. بعد تا اونجا که من یادمه ما میرفتیم سوهانک برای کوهنوردی. ارتفاع اونجا چقدره؟ این ستون تلانچه که پشت سر من مشاهده میکنید نشون دهنده سطحیه که اینجا خاک برداری شده. البته بولدوزرها همچنان مشغول کار بودند و حتی بوته‌های روی تپه‌ها هم به آتیش کشیده شده بود. بی توجه به تابلوی هشدار ساخت و ساز ممنوع شهرداری که چند متر اون طرفتر کاشته شده بود. آها، یعنی اینجا هم یه قانونی هست که شهرداری گذاشته. ولی خب سازمان مراتع و جنگلداری پولش از کجا در بیاره؟ هزینه‌هاش از کجا تامین کنه؟ چطور شهرداری هوای شهر تهران رو به اسم تراکم میفروشه و تمام باغ‌های شمال شهر تهران از بین برده و پدر ترافیک و هوای شهر تهران در برده اینجوری؟ خب سازمان مراتع و جنگلداری هم میگه که من صاحب این مراتع و جنگل‌ها هستم، میخوام بفروشمشون تا هزینه‌هامو تامین بکنم. وقتی در بودجه سالانه کشور هیچ ردیفی برای اینجور سازمان‌ها و نهادها تامین نمیشه و بهشون گفته میشه که خودتون برین هزینه‌هاتون تامین کنید، از این اتفاقا میفته. یه سری جنگل‌های مصنوعی دستگاهش هست تراشیده شده، از طرفی هم دیگه اصلا کریدور هوایی شما نمی‌بینید. اکثر اوقات ما تجمع هوای آلوده رو تو تهران داریم و میگیم چرا باد نمیاد، چرا به این شکل شد. جنگل‌های مصنوعی دستگاهش که در زمان طاغوت خدا بیامرز خائن کاشته شده بود، تراشیده شده که دیگه اثری از طاغوت باقی نمونه. بعدش هم کریدور هوایی می‌خوایم چیکار کنیم؟
مهم اینه که الان ما روی پای خودمون ایستادیم و در برابر قدرت‌های بزرگ قدرت نمایی میکنیم. باور بفرمایید 4 میلیون هکتار در سراسر کشور زمین منابع طبیعی واگذار شد. بسیاری از اینها شهرک‌های صنعتی، مراکز درمانی، مراکز خدماتی، بخشی از این اراضی واگذار شدن در اون جایی که باید مصرف بشن مصرف نشدن. جاهایی است که زمین رو گرفتن برای یک واحد تولیدی در جهت اشتغال، در جهت تولید کشور بردن در جایی مصرف کردن، مثلا برج ساختن، ساختمان ساختن یا قطعه بندی کردن به صورت ویلا. 4 میلیون هکتار واگذار شده که بخشی از اونها که همه میدونیم بخش بزرگترشه که الان صداش در اومده رو رفتن همینجوری هر کاری دلشون خواسته باش کردن. برخلاف توافقی که داشتن مثلا قطعه بندی کردن به مردم فروختن. مثل آقای نجف نژاد نماینده مجلس که در سواحل بابل سر این کار انجام داده. خب اینجا برای روشن‌تر شدن ابعاد قضیه بهتر اول بفهمیم که ابعاد 4 میلیون هکتار چقدر هست اصلا. هر هکتار 10,000 متر مربعه که وقتی ضرب در 4 میلیون بشه میشه یه 4 با 10 تا صفر مربع که اگر این عدد رو تقسیم بر 1000 ضرب در 1000 یعنی 1 کیلومتر مربع بکنیم میرسیم به عدد 40,000 کیلومتر مربع. بازم برای اینکه بهتر متوجه ابعاد این زمینخواری بشیم بهتره با هم یه سری بزنیم به جدول مساحت کشورهای جهان. بله اینجا میبینیم که این ابعاد تقریبا برابر با ابعاد کشورهایی مثل دانمارک، هلند، سوئیس. از همه جالبتر اینه که اسرائیل یا همون رژیم اشغالگر قدس مساحتش 20,000 کیلومتر مربعه. یعنی مسئولین مؤمن و ولایت مدار ما که از صبح تا شب صهیونیست‌ها رو فحش میدن واقعا صهیونیست‌ها رو در زمینه اشغال زمین‌های مردم روسفید کردن. اما یه فرق اساسی بین اشغالگران صهیونیست و اشغالگران ولایت مدار وجود داره و اونم اینه که اشغالگران صهیونیست این زمین‌ها رو گرفتن بدن به مردمشون، اما اشغالگران ولایت مدار این زمین‌ها رو از مردم گرفتن که بریزن تو جیبشون. و یکی از معروفترین و پاچه‌خوارترین و ولایت مدارترین این زمینخواران که پرونده زمینخواریشون مسکوت گذاشته شده همانا برادر محترم رؤسای قوه‌های قضاییه و مقننه کشور تشریف دارن. آماری که عرض میکنم یه آمار تخمینی نیست، دقیق هست. یعنی شهرستان ها منابع طبیعیش مشخصه، اطراف شهرستان ها زمین ها هست دیگه مشخصه. یعنی دقیقاً 2 برابر سرزمین های اشغالی که توسط صهیونیست ها اشغال شده در ایران توسط برادران مخلص ولایت مدار اشغال شده و متاسفانه همین زمین رو در گروه بانک گذاشتن، پول بیت المال رو گرفتن، یعنی با مال دولت در گروه دولت بود. انسان عاقل دنبال نفعه. تازه با این زمین دزدی‌ها رفتن وام هم گرفتن از بانک‌ها که پول مردم رو در اختیار داشتن و الان اون وام‌ها تبدیل شدن به معوقات بانکی. یعنی نه تنها سوداشو نیاوردن بدن بلکه اصلش هم قرار نیست بدن. شنیده شده اخیراً یک مرکز پژوهشی بزرگ کشور در گزارشی در مورد مطالبات معوقات بانک‌ها اعلام کرده بانک‌ها 6 تا 18 ماه رو زمان معوق محسوب می‌کنن و بالای 18 ماه رو مشکوک الوصول می‌نامند. بنابراین اگر ارقام مشکوک الوصول به معوقات بانکی اضافه بشه ارقام بالاتری با عنوان معوقه خواهیم داشت. بله، یعنی خیلی از اون پولایی که اون برادران ولایت مدار به اسم وام از بانک‌ها گرفته بودن تا الان مشکوک الوصول اعلام شده و دیگه اصلا جزء آمار طلب بانک‌ها گنجونده نمیشه. احتمالاً به زودی بقیه اون 85,000 میلیارد تومان هم مشکوک الوصول اعلام میشه و کلاً پرونده معوقات بانکی بسته میشه. خب البته خبررسانی شد، مطبوعات دیگران کارهایی کردن، خبررسانی کردن، ایرادی نداره، اما دیگه نباید خیلی کش بدن قضیه را. خلاصه با همین تکنیک مشکوک الوصول شدن بدهی بدهکاران بانکی کش اونم کم میشه مطابق فرمایش آقای بزرگ. با وجود اینکه گفته میشه سالانه حدود 17 میلیارد دلار قاچاق کالا یعنی معادل 34% از مجموع واردات کشور رو شاهد هستیم، اما 34% واردات کشور یعنی حدود 1/3 واردات کشور قاچاقه. میدونید حجم فیزیکی این مقدار چقدره؟ صحبت از 20 تا کشتی سنگینه که روی هر کدومشون چندین هزار تریلی باره. چجوری وارد کشور میشه این همه بار؟ یا مرزهای کشور سوراخ سوراخن
یا مرزدارها قاچاقچی‌اند. اما معاون سازمان تعزیرات حکومتی از کاهش 25% ورودی پرونده‌های قاچاق به محاکم قضایی تعزیرات حکومتی در سال جاری خبر داد. با این حال با یک حساب سرانگشتی این سوال مطرحه که چطور ممکنه که با افزایش حجم واردات کالای قاچاق تعداد پرونده‌های اون کاهش یافته باشه؟ سوال خوبیه، اما این سوال یک پاسخ بیشتر نداره. خیلی ساده است. وقتی خود سیستم قضایی با قاچاقچیان همدست شد، سودشو با هم تقسیم میکنن، پرونده‌هاش هم میریزن تو سطل آشغال. اون چند تا پرونده‌ای هم که باقی میمونه مربوط میشه با قاچاقچیانی که هنوز با سیستم قضایی شریک نشدن. اما مخرج مشترک همه این اخبار از ابتدای برنامه تا اینجا، یعنی از گرون فروشی شیر برخلاف قانون تا دروغگویی و دزدی از مردم توسط شرکت‌های خودروسازی و فقدان هیچ سیستمی برای حفاظت از حقوق مردم بر اساس قانون، تا بردن سودهای قابل بحث در واردات چادر مشکی با سوء استفاده از قانون، تا قانون شکنی در فروش زمین‌های منابع طبیعی کشور، نشانگر یک چیز هست و اونم این که اصلا قانون که چنده تو این مملکت. ارزش قانون در این مملکت یه چیزی تو مایه‌های ارزش و موهای زائد بدنه. لازم به ذکره که اخباری که تا اینجای برنامه شنیدید و دیدید فقط بخشی از اخبار از این دست کشور بود که در هفته گذشته اتفاق افتاده بود. حرف من حالا اینه که ما رکورد زدیم. اما آقای روحانی در یکی از سخنرانی‌های چندگانه‌شون در مشهد که برای نخبگان استان سخن می‌راندند، یک راه حل برای این فساد پیشنهاد کردند. شما باید با طرح علمی به ما بگویید چگونه رابطه مراجعه کننده با کارگزار کمتر شود، کوتاه‌تر شود. خیلی از کارا میشه با پست انجام بگیره، خیلی از کارا میتونه الکترونیک انجام بگیره، حضوری نباشه، فساد کم میشه. بله، یعنی حاصل 35 سال حکومت نظام مقدس تحت مدیریت مدبرانه ولی امر مسلمین جهان رخت بربستن اخلاق از جامعه است، طوری که برای جلوگیری از رشوه‌خواری مسئولین و کارمندان حکومتی بعد رابطه فیزیکی اونها رو با مردم قطع کرد. این راه حلیه که رئیس جمهور خود نظام مقدس داره پیشنهاد میکنه، نه یک ناظر قضایی یا یک فردی خارج از حاکمیت. خود رئیس جمهور نظام، رئیس جمهور منتخب، در طول این سخنرانی چند جمله قابل بحث دیگه هم فرمودند. ما میخوایم فرهنگ جامعه رو تعالی ببخشیم. فکر میکنیم تعالی بخشن جامعه ون و مینیبوس و پاسپون و سرباز، اینا فرهنگ درست نمیشه با اینا. با ون درست نمیشه؟ یعنی بعد از 35 سال که از پول خود مردم این همه هزینه کردیم، با پاسبان و پاسدار و پاترول و ون خواستین مردم رو ارشاد کنین و بهش بفرستین، تازه فهمیدین که این راهش نیست؟ پس راهش چیه؟ راه ارتقاء فرهنگ با علماست، با بزرگان، با حوزه هاست. ده خب همون علما و حوزه ها گفتن از این راه رو سری سر مردم کنید دیگه. کلا نماد فرهنگ هم از نظر اونا همین حجاب بانوانه. دزدی ها و دروغگویی که توسط نهادها و شرکت های خود حکومت انجام میشه بی فرهنگی نیست و برای اونا مهم نیست، چون احتمالاً یه معنویاتی براشون داره. یعنی بانوان ما برای عفاف راهش ونه، راه دیگه نداریم ما؟ نه، شما و هر کس دیگه ای که اون دستماله رو اونجوری پیچیده گذاشته روی سرش و خودشو مرد خدا میدونه راه دیگه ای نداره. که آدم یه چیزی اگه تجربه کرد نشد، حالا آقای وزیر کشورم نشسته که مسئول این کار است، عرض کنم که یک کاری اگر امروز ما انجام دادیم نشد، فردا دیگه عین اونه نباید انجام بدیم، یه جوری باید اصلاحش کنیم دیگه. واقعا آقای روحانی استادن در سرودن جملات جودهنده که مردم رو به وجد میاره. اما وقتی نوبت به مطالبه این وعده ها میرسه، یا پیداشون نیست یا اینکه میگن از حوزه اختیاراتشون خارجه. آقای روحانی عزیز، همین الان که شما دارین این حرفا رو میزنین، یه خانومی به اسم قنچه قوامی در زندانه و از سرنوشتش هم خبری در دست نیست، فقط به خاطر اینکه میخواسته بره بازی والیبال تماشا کنه. اینجا البته باید از غیرت و مردانگی خود والیبالیست ها
و تماشاگران مرد والیبال هم صمیمانه قدردانی کرد. اصلا دین ما دین مشکلات نیست، دین ما دین سختی ها نیست، این همه پیچیدگی نداره. خب راه حل براش پیدا کنیم، راه حل درست، راه حل علمی. بله دین این انقدر پیچیده نیست، خیلی راحت میتونی بری از منابع طبیعی چند هکتار زمین بگیری، بعد روش وام بگیری، بعد وامت هم مشغول الوصول بشه، همه رو با هم بپیچونی و بخوری، هیچ کس هم بهت کاری نداره. ولی وقتی نوبت به حجاب خانم ها میرسه، راه حل های علمی اینجوری پیشنهاد میشه. بدون تردید یکی از علل اصلی بروز بدحجابی در جامعه عدم عرضه مناسب پوشاک و لباس برای خانم ها و برای آقایونه. تردیدی در این نیست. لباس آقا جان، لباس، مشکل از لباسه. راست میگن دیگه، وقتی لباس بد نباشه کسی هم نمیتونه بد لباس یا بد حجاب باشه. اصولا در دین اینا قرار نیست کسی چیزی رو انتخاب بکنه، همه چیز زورکینه. ما قصد سیطره بر دنیا نداریم، هیچ کس هم همچین حسابی رو شما نکرده. شما از اداره همین مملکت هم عاجزین. بعد از 35 سال در معرض نابودی کامل قرار دادینش، چه از لحاظ مادی چه از لحاظ معنوی. ما قصد رد ظلم نظام‌های مستکبر که زور میگن به ملت‌های مسلمان، قصد رفع این ظلم رو داریم و میتوانیم این کار رو بکنیم. در مورد زورگویی هم همین که در این مملکت مردم آزاد نیستن که چجوری لباس تنشون کنن، از شما برای اظهار نظر در مورد زورگویی سلب صلاحیت میکنه. البته در خرابکاری و بمبگذاری و ترور و آشوب به پا کردن در دنیا استادین. آقای بزرگ روز بعد از ایراد این سخنرانی که برای حجاج بود، صبح بلند شدن رفتن بیمارستان. بله، یک عمل جراحی من دارم و الان عازم بیمارستان هستم. البته جای نگرانی نیست. بله نیست، واقعا نیست. اصلا همین که خود ایشون اومدن مصاحبه میکنن و میگن جای نگرانی نیست و باقی مسئولین هم اصرار دارن که جای نگرانی نیست، یعنی اینکه جای نگرانی نیست. عمل کوچیک پروستات داشتن. پروستات کوچیک داشتن؟ یعنی ببخشید عمل کوچیک پروستات داشتن؟ حالا با موفقیت انجام شد؟ به حمدالله با خوبی و با لطف الهی به انجام رسید. عملی است که خیلی رایجه و افرادی که به سن سالمندی میان سالی حتی میرسن پروستاتشون بزرگ میشه و به جای میرسه که اغلب نیاز به برداشتن میشه. میان سالی حتی میرسن و خوب اومدین دکتر، یعنی ایشون سالمند نیستن. خب پروستات ایشون رو برداشتین، نه به خاطر اینکه سرطان داشتن و به خاطر اینکه بزرگ شده بود. حالا خود عمل موفقیت آمیز بود؟ با هیچ گونه آرزه‌ای، همونطور که عرض کردم کمتر از نیم ساعت عمل طول کشید. بی‌حسی موضعی بود، اصلا نیاز به بیهوشی نبود. تا مدت صحبت میکردن ضمن عمل. چی؟ زیر عمل هم داشتن صحبت میکردن؟ لابد اونجا هم داشتن شما رو نصیحت میکردن. دکتر ببین کشور چقدر پیشرفت کرده، شما میتونی پروستات من رو ظرف نیم ساعت برداری. استکبار جهانی به این پیشرفت ما قبطه میخوره. آی همشو نبر، یه خوردشو بذار بمونه. نبر، دیدم بندازند اوین. کمک هم کنید. اما بعد از این عمل موفقیت آمیز و غرور آفرین، تمامی مسئولین لشکری و کشوری و فرهنگی و غیر فرهنگی رفتن به عیادت آقا تا ببینن پروستاتشون چطوره. تازه بعضی هم در فضای مجازی از طریق فیسبوک عشق خودشون به پروستات آقا رو به جهانیان نشان دادن. حالا بگذاریم که فیسبوک از خودعه های استکبار جهانی و صهیونیست‌ها برای منحرف کردن جوانان ماست و مثلا تو ایران فیلتره.
ولی برای آقای بزرگ و طرفداراشون بد نیست زیاد. فیلتر هم نیست، خیلی هم دشمن ستیزه. هرچه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو. با تشکر از تلویزیون اندیشه و شما همراهان برنامه. اگر این برنامه را مفید یافتید در اشتراک گذاری آن جدا کوشا باشید. به صفحه فیسبوک برنامه سر بزنید و من را از نظراتتون راجع به برنامه آگاه کنید. تا دیداری دیگر، شب و روز خوش. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.